خوش اومد به دانستنی جدید با آقای نایک. خب ما الان اومدیم اینجا بهتون بگیم که شما وقتی که با این چندین تیبل میخواید که این چند بزنید، همونطور که میبینید خیلی لول این چند کمی میده، ولی خب اگه میدونستید که اگه با فاصله یه بلاکی از این چندین تیبل بوت شلف ها رو بچینید میتونن بهش لول اضافه کنن و شما اگه اینا رو همینجوری دور و برش بچینید، بله از اینا میتونه لول بگیره. الان اگه ما اینو بذاریم تا لول 30 هم میتونه به وسایلتون اضافه کنه. الان شارپنس آیوی داد به من. خب همونطور که دیدید خیلی عالی بود و خیلی خوبم پیش رفت. الان اگه دوست داشتی لایک و ساب کن چون رایگانه.